السلام علیکم دوستان، ما موجود هستیم در میدان سنگرک و دوستا امروز دویمنه میچی که بازی میشه زوارشا به مقابل سید جمعه دیگه. انشالله بهترین میچ است، انشالله قد از ما باشین تا آخری را. و دوستایی که همیشه ما در سنگرک بیننده سنگرک است، مختار سرکڑو هم ده فوتویت میگیرم. دو تیم که بازی مونه امروز بسیار بهترین تیم هست. تیم سید جمعه به مقابل زوارشاه. دوستا بازی شروع شد و اول سنگ را زوارشاه میزنه، چون که تاس را زوارشاه جیت کده. آفرین، اول سنگ چه خورد، اسکور شد 2-0. آفرین زوارشاه را، بسیار بهترین بازیگر است که از گذشته چندین سال بازی مونه بین سنگرک در بین هزارتان و علمدار بود. بهترین بازیگر سنگرک است و تاریخ سنگرک را که در کویتا اشتا همه مینا اشتا که بسیار که سینیر دوستای سنگرک است که از گذشته چندین دیر بازی مونه. روی درویشی تیمی که بازی مونه تیم سید جمعه است. سلام حاجی صاحب. تو بردی حاجی نداره؟ پیدا دی؟ ما تو بردی نه؟ تو اصلا خوش دادی. اون دا چیز تو واتساپ کم رایی کم خو؟ بیشتر مود 4 سال بیشتر 6 بود، 5 بود 6. وای بابی رضا. اویل دا واتساپ کم رایی کم امو. سه و یک اسکور زوارشاه 3 سید جمعه 1. Bak Kur'an'a girdin ha. Azı bas. Ne makabarına mı? چیز موگه یا بچه؟ Ne kadar محمد Celil bas para. چیز بود؟ Ha Celil burası. نه کی خبر داری؟ رسید می‌روز اگه سنگ از من نمی‌شد مگر با خدا اگه کوکب نمی‌شد شی. داشت شاید نمی. ما فهمیدم. سه و 4 اسکور. و علیکم سلام. آقا صاحب ما تو بسیار دوست. آقا صاحب هم دیگه. جارمان دیگه. یک بازیش خلاص نه؟ آره. بازیش خطور. سفید والا. آه. نه تو. خبری نداشت. میره؟ حاجی نه. نمیام بوده گرمی؟ نه اینو. از ما بردونی این خدا بوده گذاشته ما باید سعی. نام خدا آفرین.
شش و سه اسکور زوارشار 6 سید جمعه 3 خیر بیشه تو هدیه کربلایی نوز گوی نوز موبایل های هفت و سه اسکور زوارشار هفت سید جمعه 3 فريح چاکی بلده زوارشار نار سید جمعه بلده سید جمعه چکوله برادران على مونا مسؤول نشتاق لسيد اشرف خالد خدايش نعم مو تو انا جواب باش باش واتساب سلام الو سلام لا خبر در فرق داره سنگراک بودم لالای سنگراک تورنمنت خیره او خانه آوازه جمعه مایا مایا رمضان مبارک زنده باش حاجی صاحب بیاری الله جاري بخير خيرات نه از گل میدان بر کار نه سنگ وایی مایا آواجی من آفرین آقای شریفی را زنده باد
آقای شرفی نه ندایی تو فقط ارسل تو بخور بیا دایی خوبه نه آقا چه قفل چای کیه نزدیکی برادر زلال مهاجر مو یگان یکی دادن ترقم بگیره مو یکی کسادن ابو کنه بقران اخلاق دیگه پاکستان نمیده نه اصغر بايرم كوبورا Panju do score. Zawarsha do. Said Juma. Char Panju score. ده تاریخ هست جانو جانو خرسکی ايش قتالي دي جانو قتالي هذا مش سوا Shashu Panju score. طالبة وما يتوقن كل زورنا من شايلة شو طالبة كم داره إذا داره مو قديدا جانو داره شو وچور چیه ها چهار بازی رو مدت مایه سه چهار شش Off to Shashi score. After Sharifila. Off to score. Masawi. ما رفيق درون ايه مطهر Ashto after score.
ان شاء الله هذا خدمتك بازی خلاص زمین جی نه بگید ماما شکر نه شکر خیلی جمع میشه چای بیدیم؟ آه نه ما چند چای شد؟ حالا چند چای بده دیو چند چای شد؟ اشت و اشت مساوی چه خوب بازی آفرین ماشي انا ماشي قوم ركنا قوم ركنا نه نه یه تیم بازی خلاص میشه. چند چای بخور یک خورده آفرین ولایت تو بازی داود زورشا بود 2-0 بازی بره بره زوارشا Abi muas kanta mutu muas kamura ki muas kanta muas namedi بیا باشه نور ببر nerede bakıyor تشکر باچا سر گلک خوبه باش خیره باش tamiz kiya स्कोर 4-2 زورشا 4 سعید جمعه 2 بره
نه اما خوش سر از من موره کی میره اونو کار بازی میره نه بازی میره یا بال میره یا خبری نداره طور بالا بود الو ها خدا کاشکی نوش گوشتم دجان سه و چهار اسکور روشا 4 3 جمع 3 نه نینجی رئیس نه بجا رئیس سجمه چهار و 6 اسکور روشا 6 3 جمع 4 آفرین 8 و 4 اسکور باره نام خدا آفرین بازی 3 و 0 به نفع زوشا چای سیاه لا يرخو هم من ايام ابو داك سيسان شغل قصاد نار زي خاص مرة شيء عليه بسنة والله إذا أشكر
آفرین. اعلان نه اعلان سر پنج دو اسکور. سكور 5-2 زوشا 5 سيجمال 2 بخشيل جماعي شريفية خوب جكودي آفرین. 6 و 5. آفرین 6-5 سكور سيجمال 6 زوشا 5 ما شاء الله ما كم چچا كيلو برادرا سي سنگا كده آفرين شاركين آفرين آفرين داوكت زوشا ربور بازي شد يگوسي آفرین آدم ها ازمورا یا واش افتاده بر دیواده آدم ها ازمو بتانه میکنه
کسبام کم نوشادی روشیم کدی او کسایی که نداشت به سالفای قرض کنه